ما خوش هستیم که مکاتب ما شروع شده و درس خود را ادامه میدهیم و تا گروه طلبا میخواهیم که مانع پیشرفت و دست خودت ما نشه. میخواهیم مثل کشورهای دیگر پیشرفت و وطن خود را به طریق خداوند سپاسگزاریم که باز دروازه علم و تحصیل به روی اولادهای عزیز ما از ذکور و اوناس باز شد و از دیروز که مکاتب باز شده شاگردای عزیز ما با رعایت حجاب اسلامی با یک شور و شوق بسیار زیادی حاضر مکتب شدن. امتحانات جریان داره. استادای عزیز ما بسیار خرسندم. کلا استادا، شاگردا، مسئولین اداره همه با حفظ حجاب اسلامی با رعایت حجاب اسلامی و من خداوند سپاسگزار هستم که باز دوباره زمین درس و تحصیل برای فرزندای وطن ایجاد شده و میتونن که دخترای ما درس و تحصیل خود پیش ببرن و زمینه بسیار خوبی برای ترقی و تعالی برای کشور می باشه. ما خوشحال هستیم که مکاتب آغاز شده و میخوایم با حجاب اسلامی به مکتب بیاییم و میخوایم درس بخوانیم مثل کشورهای دیگه پیشرفت کنیم و از طالبای خواسته داریم که از امنیت برقرار کنند و دیگه جنگ نمیخوایم، میخوایم صلح به کشور ما بیاد.